باری نخست در شهر دوشنبه سرده المپیادای فنی جمهوریوی برگزار گردید. سرده المپیادای فنی با اقدام مرکز جمهوریوی دریافت و رشد استعدادهای نزد وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان در همکاری با فاند خیریوی مظفر گذرانده شده. در آن خوانندگان مکتب اینترنت‌ها از شهر و ناحیه‌های مملکت شرکت ورزیده میان هم نیروسنجی نمودند. در سرده المپیادای مذکور 184 نفر خواننده از روی فن‌های زبان و ادبیات تاجیک، زبان روسی، تاریخ، متماتیکا و گئوگرافیا میان هم سبقت نموده. از این شماره 16 نفر صاحب جای یکم، 23 نفر صاحب جای دوم، 33 نفر صاحب جای سوم و 26 نفر صاحب جای افتخاری گردیدند. با تشبث مرکز جمهوریوی دریافت و رشد استعدادها و دستگیری به‌واسطه وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان امسال یکمین مرتبه در آسیای مرکزی سرده المپیادای فنی برای کودکان امکانیتشان محدود، کودکان دارای نقصان شنوایی و لفظی برگزار گردید که یک بار دیگر توجه جامعه را به مسئله دستگیری و تأمین برابری تحصیلات باصفت نوابسته از امکانیت‌های خوانندگان یادرس نمود. خوشبختانه در این مسیر ما را همراهی کردند شریکان رشد از جمله فاند خیریوی مظفر. با دستگیری آنها در یکجایگی توانستیم که از تمام گوشه و کنار کشورمان کودکان دارای امکانیتشان محدود، کودکان گنگ، کر و دیرکار شده را در شهر دوشنبه گردی هم آوریم و بین آنها سبقت دوستانه تشکیل نماییم. باید گفت که راه اندازی چنین المپیادها قدم استوار بهر همکاری در بخش دستگیری و دریافت چهره‌های نو علم و فن میان خوانندگان دارای نقصان شنوایی میباشد. پس از جنبش غالبان از جانب معاون وزیر معارف و علم، مسئولین مرکز جمهوریوی دریافت و رشد استعدادها و رهبریت فاند خیریوی مظفر با دیپلم، مدال و پلنشت مخصوص برای کودکان دارای نقصان شنوایی سرفراز گردانده شدند. تشکیل و برگزار نمودن چنین المپیادهای فنی یک قدم مهم در راه رشد فراگیری ساحه معارف به حساب رفته. احترام به ارزش‌های انسان دوستی، برابر حقوقی، فراهم آوردن امکانات‌های نو برای خوانندگان، مهیا نمودن شرایط مساعد جهت دریافت و رشد خوانندگان با استعداد در این سمت، تامین برابری دسترسی امکانات‌ها و تحکیم دانش‌های فنی خوانندگان ذکی و هوشمند میباشد.